مهدیار سلام. یه چیزی بهت بگم، اینی که حالا میگم شاید گوش بدی و رد کنی و زیاد رو تأثیر نذاره، ولی من برای کسی میگم که واقعا با خودش داره، از خودش میپرسه من واقعا یار امام زمانم یا نه، من میتونم مهدیار باشم یا نه. این خیلی مهمه. این یه صوت دلیه، یه ضبط دلیه که میخوام همینجا بهت بگم. خیلی ساده و صاف میخوام با حرف بزنم. مهدیار ببین، بالاخره همتون فوتبال بازی کردین و میدونین چطوریه. کاپیتانای تیم وقتی مشخص میشن نگاه میکنن، اشاره میکنن، اون بهترین آدمایی که میدونن به دردشون میخورن رو انتخاب میکنن. این قبول داری یا نه؟ مهدیار، به نظرت امام زمان به ما نگاه کنه ما جز اونایی هستیم که ما رو بردارن؟ نه. البته امام زمان که جنسای بنجل هم مثل منم میخرن انشاءالله، ما امیدواریم به لطف و کرم حضرت. اما بچه ها بس دیگه، تا کی ما عادت کردیم به غیبت امام زمان و این بده. چطوری خودمون شیعه میخونیم؟ این بدی که ما عادت کردیم به غیبت امام زمان، روش فکر کنیم. یا علی